شنوز ایزی تک به تک با دروازه‌بان و فو اتفاقی که داخل این ویدیو میخوایم ببینین اتفاق افتادنش 1 به 1 میلیونم لحظه میشه، از بس غیر ممکنه. تا آخر ببینین. خب چه اتفاق افتاد؟ پنالتی شد. نه دایوش گرفت، پا گذاشت رو پاش، دایوش گرفت، الان کارت زرد میخواد بهش بده. اوکی، میاد وی ای آر رو چک میکنه. خدا پدر مادر وی ای آر رو بیامرزه. پنالتی گرفت، فکر کنم کارت زردش هم برمیگردونه. خب گل. کارت زردش هم اصولا باید برمیگردونه. نگو که دوتا میشه. این پنالتی شد. دوباره دایو گرفت، کارت زرد داد. دوباره میاد دوباره وی ای آر رو چک میکنه. چک وی ای آر اگین. اوکی، پنالتی. از خوش، کارت زردم خط میزنه. یعنی اینم گل میشه، اینم گل میشه. دو تا دایو گرفت، پنالتی نگرفت، کارت زرداش هم برگردون، وی ای آر زندگیشو تغییر داد. خب مدریکه. وای چرا استوب کردی؟ گل بزن. های تو سره. چه شوتی زد. فکر کنم با یه گل آرسنال شکست دادن رفتن مرحله بعد اسپورتینگ. اوف چه سیوی. با پا، با دست، سر، این بر اون بر. اینو خیلی خوب گرفت با دست، با پا. ببخشید دست خوش. ضربه آزاد مسی رو داریم میبینین. دقیقه 94 95 گل. چقدر حال میده دقیقه آخر بازی شوت بزنی و گل بشه، تیمت هم برنده بشه. کریستیانو رونالدو ضربه آزادیه که تو انس میزنه و توی دروازه. ضربه آزاد فوق العاده. یه ذره این وسط ببین بازیکن خالی میشه، رونالدو از همونجا شوت میزنه و گل میشه. خب کاراسکو. وای دیرک. وای سیو دروازه‌بان. تیرک خورد به خود کاراسکو، رفت بیرون. ویتسلو میبینی میزنه تو سر خودش، میگه چرا گل نشد. انزو چه چیپ قشنگی و گل. چی شد؟ خب گل شد دیگه. آورتس گل زد. کای آورتس چیپ خیلی زیبایی بود. ای وای چقدر قشنگ زد. لایشو ببین، دوتاشونو. خیلی قشنگ بود. بازیکن حرفه‌ای اینجا مشخص میشه. شنوز ایزی خیلی قشنگ بود. دنی اولمو خیلی قشنگ بود. زومر خیلی قشنگ سیوش کرد، نجات داد دروازه رو. این بازی فکر کنم 1/4 نهایی داخل لیگ قهرمانان اروپا بود، بایرن و پاریس بود. آره، تک به تک با دروازه‌بان و با جون و دل دارن از این دروازه محافظت میکنن ها. رو خط دروازه گرفت، دروازه‌بانم اینجا سیو میکنه و میگیرتش. چه پاس عقبی داد. گل. به اسم این بازیکن رو یادم رفت. به همین چیزا بود. اوسیمن هم اینجا هست، فکر کنم هت میزنه گل میشه. چقدر قشنگ. دروازه‌بان احمق. خیلی گل قشنگی بود. نگاه کن چه پریشی داشته. 2.58 متر. شوت. دست در نکنه مارتینز.
شوت مارتینلی بود، گل آرسنال بود و استون ویلا. خیلی بد شانسه، مشخصه اینجا نشون میده. چقدر قشنگ، چقدر فنی، حرفه‌ای. موسیالا همه رو دیریب میکنه و میره گل میزنه. میره گل سولوی زیبایی بود که و گل شد. اینو قبلا داخل ویدیو دیده بودین، حتما میذارمش اینجا ببینینش. خود پلیر، یعنی این چه بازیکنیه. خب این کیه؟ شوت میزنه. وای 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 وای، چه سیوی. اوبلاک از خط نگذشت، از خط نگذشت، کامل باید بگذره، از خط نگذشت. ایول چه سیو قشنگی. خب مسی میبینیم، مسی مسی مسی. خب این بازیکن اینجا هست، اینم اینجا هست. چه پاسی داد، چه پاسی داد، پشمام. پاسو خراب کرد امباپه. مارسلو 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 مارسلو. تمام، خیلی زیبا. 1 2 3. زیبا زیبا قشنگ، تکنیک ناب برزیلی، قشنگ و زیبا. گوشیم زنگ میخوره. خب خیلی قشنگ نجاتش داد. دومین پنالتی بود. خب وای 5 نفر 5 نفر. زیبا بود، خیلی قشنگ، خیلی قشنگ بود. ای والله من خودم نفهمیدم چیکار کرد اینجا، ولی رفت چیپ زد، گل شد. خیلی قشنگ. یه پودوپو چیه؟ دریبل زیدانی زد. آفرین. خب دروازه‌بان رید خراب کرد. رادوشویچ فکر کنم دروازه‌بان اینتره. اشکال نداره. خب ورنر، تیمو ورنر خراب میکنه. عجب بازیکنیه. ببین یه چیزایی رو گل میکنه آدم توش میمونه، ولی یه گلای ساده دروازه خالی رو میزنه بیرون. موقعیتای ساده. روم. وای دروازه‌بان کمرش شکست. خیلی قشنگ. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیویی که اینجا میذارم حتما ببینید. خیلی تاکید میکنم حتما ببینید چون خیلی مهمه و ربط داره به این لحظات غیر ممکنه فوتبال.